بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. قال الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. با سلام خدمت همه شما بینندگان محترم که از هر جای دنیا بیننده برنامه ما هستید. با برنامه ماه صبر و شکیبایی در خدمت شما بینندگان محترم هستیم و امیدواریم که بتوانیم مباحثی را مطرح کنیم که مورد توجه و پسند شما عزیزان قرار بگیره. ما در هفته گذشته در مورد تقوا، یعنی در برنامه گذشته در مورد تقوا صحبت کردیم و ارتباط تقوا با روزه با شما صحبت کردیم و امروز دوست داریم در مورد قرآن صحبت کنیم، در مورد ارتباط رمضان با قرآن. با آیه‌ای که خدمت شما تلاوت کردم، در واقع ارتباط قرآن، این کتاب آسمانی، این کتاب هدایت، با روزه برای همه من و شما در واقع واضح و روشن شد. ما اگر امروز به یک بازاری بریم، یک وسیله‌ای برای خودشون، یخچال، کولر یا حتی خودرو و ماشین بخریم، در کنار این وسیله‌ای که می‌خریم از طرف کارخانه یک کتابچه‌ی کوچیکی در واقع همراه اون وسیله به ما میدن که روش استفاده کردن از این وسیله را به ما میگویند که این وسیله را، این یخچال را گرفتی، این ماشین را گرفتی، این کولر را که گرفتی، چطوری استفاده کنی. و اگر مطابق آنطور که در واقع در این کتابچه برای ما نوشته شده این وسیله خودمون را استفاده کردیم، عمر طولانی پیدا میکنه و خوب داریم میتونیم ازش استفاده کنیم. اما اگر به طبق میل خودمون و برخلاف اون چه که در این کتابچه راهنما برای اون وسیله نوشته شده عمل کنیم، سبب میشه زود این وسیله ما خراب بشه. انسان خالق آن الله هست و الله در واقع انسان را آفریده و برای اون یک کتابچه از آسمان هم برای ما نازل کرده. و اگر انسان زندگی خودش را مثل کتابی که الله از آسمان برای انسان فرستاده در واقع بگذرانه، انسان هم در دنیا سعادتمند می شود و هم در آخرت سعادتمند می شود. در این آیه کریمه الله تعالی می فرمایند: شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. ماه رمضان ماهی است که در این ماه قرآن نازل شده. الله تعالی در این ماه قرآن مقدس را نازل فرمودند تا که انسانها با عمل بر این قرآن در واقع به سعادت برسند. ارتباط در میان قرآن و روزه، ارتباط با قرآن و رمضان ارتباطی است مستقیم و ناگسستنی که اصلا امکان نداره این ارتباط را انسان انکار کنه. خودمون در ماه مبارک رمضان میبینیم که در همه مساجد قرآن تلاوت میشه، خونده میشه. شبها در نمازهای تراویح ماشاءالله حافظان قرآن و قاریان قرآن در نماز تراویح با صدای دلنشینشون قرآن را میخونند و در خونه ها هم میبینیم که مادر، پدر بزرگ، زن و مرد، پیر و جوان همه تلاوت قرآن میکنند، در حالی که در طول سال باید قرآن را تلاوت کنیم. اما در این ماه شوق مردم و مسلمانان به قرآن بیشتر از بیش میشه و همهشون بیشتر از قبل در واقع قرآن را تلاوت میکنند. برای همین این ارتباط برای همه ما و شما واضح و روشن است. یکی دیگر از دلایلی که این ماه ارتباط مستقیم در واقع با قرآن داره این است که روایت صحیح بخاری است که رسول الله صلی الله علیه و سلم در ماه مبارک رمضان، جبرئیل علیه السلام هر شب خدمت رسول الله صلی الله علیه و سلم می رسید و قرآن را با رسول الله صلی الله علیه و سلم دور می کرد و در واقع می خوند. این خودش دلیلی بر ارتباط قرآن با ماه مبارک رمضان است. برای همین است که ابن رجب رحمت الله علیه، یکی از علما، در مورد همین حدیث که رسول الله صلی الله علیه و سلم با جبرئیل در هر شب رمضان قرآن را دور می‌کردند می‌فرماید که مذاکره و مرور قرآن میان پیامبر صلی الله علیه و سلم و جبرئیل
بیانگر این امر است که در ماه مبارک رمضان مستحب است که انسان بیشتر از قبل در واقع قرآن تلاوت کند. تلاوت قرآن یادآور نزول قرآن در همین ماه بسیار با ارزش و با عظمت است که در همین ماه الله تعالی قرآن را نازل کردند و بعد از اون هم به مرور 23 سال به وسیله جبرئیل علیه السلام به تدریج بر رسول الله صلی الله علیه و سلم این قرآن مقدس در واقع آیات و مدت نازل شدند و وحی شدند. قرآن یکی از در واقع چیزایی است که روز قیامت برای بنده شفاعت میکنه و جالب اینجا یه نکته و ارتباط بسیار باریکی در میان قرآن و روزه هست. در روایت ابن عمر رضی الله تعالی عنهما، ابن عمر رضی الله تعالی عنهما میفرمایند که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که الصیام و القرآن، هر دو تا را ذکر کردند، صیام روزه، قرآن که قرآن است، یشفعان للعبد یوم القیامت، برای بنده و انسان روز قیامت شفاعت و سفارش میکنند. یقول الصیام، روزه میگه ای ربه، ای پروردگار من، منعته الطعام و الشهوات، بار خدایا من بهش اجازه ندادم غذا بخوره، گرسنه بود، غذا هم جلوش بود، سفره هم بود، غذایی که از نظر به اصطلاح دست آوردم حلال به دست آورده بود اما منش کردم، و شهوات، خواهشات نفسانی خودش را کنترل کرد. فیشفعنی فیه، شفاعت من را در حق این بنده قبول کن. و قرآن هم میگه فیقول القرآن منعته النوم باللیل، من شبها که همه خواب بودن استراحت میکردن، زیر بسترهای گرم و نرم خودشون میخوابیدن، من این شخص را از خواب من میکردن و شفاعت و سفارش من را در حق این شخص قبول بکن. و الله تعالی هم شفاعت و سفارش روزه را قبول میکنه و هم سفارش و شفاعت در واقع قرآن را قبول میکنه. این هم یک ارتباطی در میان قرآن و روزه هست که ارتباط مستقیمی در میان این دو هست که هر دو تایشون شفاعت و سفارش بنده خودشون را میکنن. البته کسی که روزه نگه داره و کسی که تلاوت کنه مستحق این سفارش و شفاعت می شود. اگر ما به حال گذشتگان خودمون، سلف صالح خودمون، علما و پیشینی های خودمون نظری بیندازیم و ببینیم که اونها چقدر نسبت به این ماه و نسبت به ماهای قبل تلاوت و در واقع قرآن می خوندن. برخی از علما در یک هفته، هر هفته یک بار ختم می‌کردند و بعضی حتی بیشتر، یعنی قبل از این که هفته تمام میشه قرآن را ختم می‌کردند و شب و روز در واقع به تلاوت مشغول بودند. ابن شهاب زهری رحمت الله علیه هنگامی که ماه رمضان میرسید میگفت که همانا این ماه تلاوت و ماه بخشش و صدقه غذا هست که در این ماه ما بیشتر از ماه‌های قبل در واقع هم تلاوت کنیم و هم غذا در میان مستمندان پخش کنیم. و زمانی که ماه مبارک رمضان می رسید، امام مالک رحمت الله علیه، امام اهل سنت، از تدریس و فتوا و کارهای علمی که قبل از رمضان انجام میداد کناره می گرفت و می گفت این ماه قرآن است و در این ماه باید بیشتر از بقیه کارها انسان تلاوت کنه. اما یه نکته مهمی در تلاوت قرآن این است که تلاوت با تدبر باشه. یعنی ما در حالی که قرآن تلاوت میکنیم، قرآن میخونیم، باید تدبر کنیم در آیات قرآن. باید این فکر را بکنیم که الله الان من را مخاطب قرار داده و با من دارد صحبت میکند و با من دارد حرف میزند و هر آیه‌ای که تلاوت میکنیم باید ببینیم که من چقدر بر این آیه عمل کردم. فقط یک تلاوت خشک خالی نباشد، هرچند همین تلاوت خشک خالی از اجر نیست و ثواب خودش را دارد بدون شک. از حرفی از قرآن یک ثواب داره و یک ثواب هم به اندازه 10 برابر میشه، طبق حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که من نمیگم الف لام میم یک حرف است، بلکه الف جدا حرف یک حرف، لام جدا حرف، میم یک حرف دیگه است. اما لازم است که ما
تلاوت با تدبر داشته باشیم. یعنی قرآن بخونیم، تلاوت کنیم، با اینکه در آیات خداوندی تدبر و فکر کنیم، در معنای آنها، در مفهوم آنها. اینجا خداوند چی میگه؟ این دستور و قانونی که خداوند بر ما نازل کرده، آیا من بر این عمل کردم یا عمل نکردم؟ و یه چیزی خیلی مهم اینه، بسیاری قرآن را فقط در تاقچه ها میذارن. فقط دو تاقچه برای تبرک گذاشته که در خانه من یک قرآن باشه. قرآن برای تاقچه گذاشتن نیست، برای اینکه آیاتش را بنویسیم و در گلوی خودمون آویزان کنیم برای تبرک، برای این نیست. قرآن باید زندگی ما را تغییر بده. قرآن باید برای ما راهنما باشه، برای ما رهبر باشه، برای اینکه ما به قرآن باید عمل کنیم. این است قرآن و این است تدبر به قرآن. تنها این که ما قرآن را در تاقچه خونه خودمون بذاریم و خوشحال باشیم که ما مسلمان هستیم و در شناسنامه ما نوشته شده فلانی مسلمان است، این برای ما کافی نیست. و برای همین لازم است که ما بر قرآن بیش از بیش عمل کنیم. در حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند که بهترین شما کسی است که قرآن بخواند و قرآن را به بقیه تعلیم بدهد. این به صورت عموم رسول الله صلی الله علیه و سلم این فرمایش را فرمودند. اما در رمضان بیشتر از بقیه ماها نیاز دارد ما قرآن را خودمون تعلیم بگیریم و حلقات و کلاس های قرآنی برای جوانان، برای دوستان، برای رفیقان، برای اهل منطقه باید برگزار کنیم تا اونها بیشتر از بیش بر دستورات قرآن عمل کنند. در بسیاری از شهرها در ماه مبارک رمضان کلاس های تجوید قرآن، تفسیر قرآن، ترجمه قرآن، خلاصه القرآن برگزار میشه و مردم از جاهای مختلف میان و در این کلاس ها شرکت میکنن و بسیاری از برنامه های قرآنی میشه در این ماه و این هم نیاز است و باید هم باشه و باید ما بیشتر از بیش هر فرد مسلمان باید قرآن را هم خواندنش را بدونه که چطوری خوانده میشه، تلاوت میشه، روش روحانی اون را هم بدونه و هم باید معنا و مفهوم اون را بدونه و بفهمه و توجه کنه، چون مسلمان است و این قرآن بیشتر از هر کسی دیگه مسلمان را مورد خطاب قرار داده. یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنان، ای مسلمانان. پس برای همین لازم است من و شما باید بیشتر از ماهای دیگه در این ماه به تلاوت قرآن بپردازیم و قرآن را در زندگی خودمون پیاده کردیم. من ابتدای برنامه گفتم خدمت شما که هر وسیله ای از هر کارخانه ای از هر شرکتی بخریم یک کتابچه همراهشه. در این کتابچه ضمن این که از ما تشکر میکنه که به اصطلاح محصول شرکت من را انتخاب کردید، راهنمایی میکنه که این وسیله را چطوری استفاده کنیم و ما لازم است به اون راهنمایی ها باید عمل کنیم و اگر به اونها عمل نکنیم خودمون ضرر میکنیم. این وسیله ما در حالی که عمر مفیدش مثلا شما تصور کنید 5 سال هست یا 10 سال است یا 15 سال است، اگر بر کتابچه‌ای که به ما داده شده و دستوراتی که در مورد استفاده و استعمال آن گفته شده عمل نکنیم، عمر مفید آن از 5 سال به 1 سال تقلیل پیدا میکنه و عمر مفید آن از سالهایی که تعیین شده خیلی کمتر میشه و علتش این است که به اون راهنمایی هایی که از طرف کارخانه و شرکت های تولید شده در واقع گفته شده ما عمل نکردیم. پس اگر من و تو انسان که خالق ما الله هست، الله ما را آفریده، الله ما را به دنیا آورده و الله رازق ما هست و برای راهنمایی من و شما کتابی از آسمان برای ما نازل کرده، لازم است که بیش از بیش به دستورات این قرآن توجه کنیم و بر آن عمل کنیم و اگر عمل کردیم هم در دنیا برای ما خوشبختی به ارمغان میاره و هم در آخرت برای ما خوشبختی به ارمغان میاره. و میبینیم کسانی که به قرآن عمل نکردند و قرآن را پشت خودشون انداختند
هم در دنیا ذلیل و خوار شدند و هم در آخرت عذاب علیم و دردناک برای آنها وجود داره و هست. پس ما در کنار تلاوت، در کنار خواندن قرآن مقدس، توجه به عمل کردن بر قرآن هم بکنیم. یکی از بزرگان میفرمایند که سلف صالح ما، صحابه، قبل از این که یه آیه را حفظ کنند، توجه به حفظ کردن اون بپردازند، توجه به این میکردند که ما چقدر بر این آیه عمل کردیم، چقدر این آیه در وجود من و خانواده من هست. ما در مورد آسایش فرزندان خودمون، در مورد این که وسایل دنیوی مملو باشه خونه ما از همه وسایل آسایش دنیوی فکر کردیم. اما فکر کردیم که بچه‌های ما چقدر تلاوت قرآن میکنن، چقدر قرآن میخونن، چقدر قرآن میدانند. برای همین لازمه که ما حتی در خونه های خودمون توجه به این امر بکنیم و خونه خودمون را کلاس قرآن بکنیم. اگر خونه هر یکی از مسلمانان کلاس قرآن شد و درس قرآن داد، بدانید که سعادت به دروازه ما رسیده. در غیر این صورت بدونیم که این نسل ما در واقع سعادت را نمیبینه. تا برنامه دیگر و ماه صبر دیگر همه شما را به خداوند منان می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.